یکی از اموری که در اسلام حرام عزیزان من و از آن شدیداً منع شده اینه که آدم نامهربان بشود به خویشاوندانش و قطع رابطه بکند با اونها، صحبت نکند، سلام ندهد، حرف نزند، احوال پرسی نکند. این بسیار بسیار سبب چیه؟ سبب بله اینه که عمر آدم کوتاه بشود، رزق آدم کوتاه بشود و آدم بله مورد نفرین خدا قرار بگیرد. بله مولای ما حضرت امام محمد باقر علوم الرحمن علیه السلام میفرمایند که در کتاب امیرالمؤمنین علیه السلام که مطالب اسلام را و حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم را ایشان به دست مبارک خود نوشته‌اند، این چنین آمده: ثلاثة لا يموت صاحبهن ابدا حتی یرا وبالهن. سه امر این چنین است که بله آدم نمیمیرد. بله اگر آدم اینا انجام بده در این دنیا، در همین دنیا آدم نتیجه آن را میبیند قبل از مردن. در همین دنیا عذابش را میبیند، چوبش را میخورد قبل از آخرت. یکی البغی، یکی ظلم، ستم کردن، به زیر دستان ستم کردن. یک کسی که ظلم میکند، یک کسی فرمان روا شده یک جایی، یا شما یک جایی صاحب مغازه هستی، چند نفر زیر دست شما کار میکند، صاحب شرکت هستی، خلاصه در یک محله شما یک آدم بزرگی هستی، ظلم کردن، خلاصه ظلم بعد در خانواده، ظلم به خویشاوندان، ظلم در سر کار، ظلم به زیر دستان. این آدم که ظلم بکند در همین دنیا چوب او را میخورد. و قطیع بله و قطیعت الرحم، و این که دیگر آدم نامهربان بشود، سنگدل بشود و قطع رابطه کند، ببرد با خویشاوندان. مثلا یک برادر با برادرانش صحبت نکنه، برادر با خواهر اصلا سلام را جواب نمیده، تلفن را جواب نمیده، در یک جایی که میبینه روش برمیگردن اصلا میره از اونجا، برادرش را دیده. خب این چی؟ این قطیعت الرحمه، این قطع رحمه. بله یا یک خواهر مثلا با خواهر دیگرش صحبت نمیکنه، حرف نمیزنه، بریده اصلا. قطع رحم حرام است، صله رحم واجب است. صله رحم تنهایی نیست که آدم سلام بدهد، سلام دادی صله رحم شد. صله رحم اینه که بله یا صله یعنی نیکی کردن، به مثلا برادر به خواهر نیکی بکند. نیکی کردن این مثلا یک وقت براش پیراهن میخری، یک وقت براش پول میدی بر اینو برو برای خودت خرید بکن، یک وقتی از کباب از بازار براش میخری میاری. ما امروز از محله شما رد میشدیم، گفتیم بیایید وقت نهار یک چند سیخ کباب برای شما بیاریم. یک وقتی مثلا برایش ماشینش خراب شده، میبری ماشینش رو درست میکنیم، درسته؟ میبری پیش مکانیک، ماشین خواهر ما خرابه، اینو درست بکن. یک وقتی مثلا میبینی منزلش میری که مثلا براش یک چیز احتیاج نداره، خواهر پول داره، ایراد نداره، پول داره، براش یک چیز هدیه میبری، یک تلفن آیفون نو خریدی براش بردی دادی، درسته؟ یک قرآن براش خریدی، هدیه کردی براش بردی، هدیه به عنوان هدیه تقدیم کردی. این واجبه عزیزان. یک وقتی مهمانی کردن، مثلا آدم مهمان میکنه، پس قطیعه رحم حرامه. و این چیزی نیست که فقط بعد که شما یک سلام دادی این صله رحم شد، نه، صله رحم یعنی مهربانی کردن. این چیزی نیست که فقط اگر شما از دور دیدی سلام علیکم سلام علیکم تمام شد رفت، همینه. نه، باید مهربان باشی، اعمالی که مهربانی باشد. عرفن مثلا، عرفن که اونها را خصوصا اونایی که در عرف در جامعه اونها را لازم میدانند، مهمانی کردن، غذا دادن، یک دست لباس در عید، در براتی برایشان هدیه فرستادن، اینا باید انجام بدی. خب خیلی خوب. پس سه امر حضرت امیرالمؤمنین علیه السلام فرمودن که آدم در این دنیا چوبش را میخورد. اول چیه؟ ظلم. دوم قطع رحم. قطع رحم یا در مقابل صله رحم، کسی که اصلا صله نمی کند او قاطع رحم. خب سوم چیه عزیزان من؟ سوم قسم دروغ خوردن. والیمین الکاذبه، قسم دروغ، یبارز الله بها. قسم دروغ یعنی آدم با خدا جنگ خدا رفتنه، با خدا قسم این چنین شده. قسم دروغ خوردن، آدم در همین دنیا عذابش را میبیند.
و ان اعجل الطاعت ثوابا لصلة الرحم. اون چیزی که آدم در همین حالا آخرت ثواب آخرت هم داره، در همین دنیا ثوابش رو آدم میبینه. چیه؟ نیکی کردن به خویشاوندان، نیکی به برادر، نیکی به برادر خواهر، نیکی به عمو، نیکی به خاله، نیکی به عمه، به پسر عمه، پسر خاله، به اینها پسر دایی، به اینها نیکی کردن. خب نیکی کردن دیگه او بله به قدر توان شما، یک وقتی تلفن کردنه، یک وقتی هدیه فرستادنه، یک وقتی مهمانی دادنه. خب اینها. و ان القوم لیکونون فجارا فیتواصلون فتنما اموالهم و یثیرون. خیلی از مردم هستن که اصلا نمازخوان نیستن. ببین چون در دنیا آدم اجر داره، صله رحم در دنیا اجر داره. نمازخوان نیستن، شراب هم میخورن، اما صله رحم دارن. اینها کس ولو نمازخوان نباشه، ولو شراب خور باشه، ولو ماه رمضان روزه نمیگیرد، اما چون صله رحم اجر خودش را دارد. او کاری به نماز نداره. صله رحم کاری به روزه گرفتن که شما روزه میگیرید نداره. همین که شما صله رحم کردی، ولو نماز نخوانی، ولو ماه رمضان روزه نگیری، ولو شرابی هم باشی، در فاجر باشی، در همین دنیا اجرش را میبینی. مالت زیاد میشه، خدا به تو سعی روزی میده، پولدار میشی و بله ثروتمند میشی. توجه شدی؟ و ان الیمین الکاذبه و قطیعه الرحم لتذران الدیار بلاقع من اهلها. قسم دروغ خوردن و قطیعه رحم خانه آدم را خراب میکنه. لتذران الدیار بلاقع من اهلها، خانه را خراب میکنه، کاشانه آدم را ویران میکنه. قسم دروغ خوردن و دیگه قطیعه رحم که آدم با برادر صحبت نکنه، با مادر صحبت نکنه، با پدر صحبت نکنه، با خواهر صحبت نکنه، و اگر صحبت هم کرد مثلا نیکی نکنه، مثلا صله رحم نکنه. متوجه شدید؟ یک کسی میگوید امام جعفر صادق علیه السلام از من پرسید که اقوامت حالش چطوره؟ عموهایت، پسر عمویت، این اهل خانت، اینا چطورن؟ عرض کردم همه‌شان مردن. امام جعفر صادق علیه السلام فرمودن که چطور میدونید چرا همه‌شان مردن، از دنیا رفتن؟ به خاطر اینکه اونها با تو بد بودن و به عقوقهم ایاک و قطع رحمهم بوترو. فرمودن امام جعفر صادق علیه السلام که چون شما یک آدمی بودی، شیعه شدی، آدم خوب و شریف شدی، اونا با تو بریدن، با تو بدی کردن. اما عموها، پسر عموها، برادران، خواهران، همگیشون با تو را با تو قطع بریدن، با تو بدی کردن. این سبب شد که همه اونها از بین، عمر همگیشون کوتاه بشه، همه‌شون چی شدن؟ بی خانمان شدن، همه‌شون از بین رفتن، مردن، عمرشون کوتاه شد. حضرت امام جعفر صادق علیه السلام می‌فرماید که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرموده لا تقطع رحمک و ان قطعت. اگر خویشاوندان شما با شما بدی کردن، شما با اونا بدی نکنید. اگر اونها با شما سلام شما رو جواب نمیداد، شما اینطوری نکنید شما سلام ندید. اگر اونها به مهمانی شما نمیآیند، بله اینطوری نکنید که اگر اونها شما رو مهمان کردن شما نروید. اگر اونها شما را به مهمانی دعوت نمی‌کنند، شما اونها رو به مهمانی دعوت بکنید. خب بله اگر اونها بریدن شما نبر. خب بله. حضرت امام جعفر صادق علیه السلام فرمودن اتقوا الحالقه فانها تمیت الرجال. قلت وما الحالقه؟ قال قطیعه الرحم. فرمودن از اون چیز خانمان برانداز، آن چیزی که خانمان برانداز هست، از او برحذر باشید. پرسیدم که اون چیزی که خانمان برانداز است از آن برحذر باشید که او آدمها را میکشد. پرسیدم اون چیزیه که خانمان برانداز آدمها را میکشد؟ فرمود قطیعه الرحم، این که آدم با خویشاوندان خودش، با قوم خویش خودش دیگر ولی چی نکند؟ احسان نکند، نیکی نکند، سلام دعا نکند، ببرد، بیگانه بشود.
مولای عالم امیر المؤمنین علیه السلام میفرمایند اعوذ بالله من الذنوب التي تعجل الفنا. میفرمایند که من به خدا پناه میبرم از اون گناهانی که فنا و نیستی را نزدیک میکنند، پایان عمر آدم را نزدیک، آدم را تباه میکند، تباهی آدم را میرساند. پرسیدم کو چیه یا امیر المؤمنین؟ فرمود قطیعة الرحم. فرمود این که آدم با خویشاوندان خودش، با عمو، پسر خاله، با اینا چیکار بکنه؟ دختر عمو، با خواهر، با برادر، با اینها دیگر ولی ببرد، بیگانه بشود، سلام علیک نکند، نیکی نکند، احسان نکند. مولای عالم حضرت امام محمد باقر علوم الرحمن علیه السلام میفرماید که امیر المؤمنین علیه السلام فرمود اذا قطعوا الارحام جعلت الاموال فی ایدی الاشرار. کسانی که قطع رحم میکنن مالشان از دستشان میروند و اموالشان به دست انسانهای بد میافتد. کسانی که با قوم خود بد میشوند، با خویشاوندان خود بد میشوند، چیکار میشود؟ اونها بله اموالش از دستش میره، اموالش هم به دست آدمای خوب نمیره، به دست آدمای بدکاره میفته. خب حدیث آخر بعد از این انشاءالله تلفن‌های شما رو جواب میدیم، تلفن‌ها رو میگیریم از تیک تاک و غیر آن. مولای ما حضرت امام جعفر صادق علیه السلام از آباء طاهرینشان از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بله روایت میکنند که حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم فرمود اذا ظهر العلم واحترز العمل واتلفت الالسن واختلفت القلوب وتقاطعت الارحام هنالك لعنهم الله فاسمهم واعمى ابصارهم. هنگامی که بله علم ظاهر باشد اما عمل نباشد، بله زبانهای انسان به نیکی بچرخد و اما در دل آدم چی باشد؟ در دل اون چیزی نباشه که بر زبان باشد. علم باشد عمل نباشد، حرف نیکو باشد در دل موافق اون زبان نباشد و آدم و تقاطعت الارحام و خیشاوندان با هم دیگر قطع بکنند. بله برادر با برادر صحبت نمیکنه، خواهر با خواهر صحبت نمیکنه. این چی؟ اونجا چی میشه؟ لعنهم الله. همچین افراد را خداوند متعال لعنت میکند. علم دارد عمل ندارد، حرف خوب بر زبانش است در دلش نیست، با اقوامش، با پسر عمو، با برادر، با خواهر، با اینا سلام علیک ندارد، اگر سلام علیک دارد مهمانی ندارد، درسته؟ خوبی و نیکی ندارد. در این چنین موردی خدا اینا را لعنت میکنه، چشم گوشهایشان را کر میکنه، دیگر اینا حرف حق را نمیشنوند و چشمهایشان هم نابینا میشه، حقیقت را، راه حق را نمیبینند. این چنین افرادی